درود به دوستان عزیز، آرمین هستم. اومدیم با یه قسمت دیگه از این بازی جذاب. داخل این قسمت قرار دو نوع آپشن بهتون بگم، دو تا سیتینگ گرافیکی بهتون بگم و سیتینگ های دیگه که اگه نیاز باشه، البته فقط گرافیکی ها رو میگم، که بازی FPS خیلی بالاتری بهتون بده و وضوح بازی خیلی خوب باشه. اینو بهتون بگم اول ویدیو که شما اگه سیستم زغالی داشته باشید، باز وضوح براتون خیلی مهمه، حتی برای زدن انمی و اونجور چیزا. اگه سیستم متوسطی دارید، خب باز میتونید FPS بالایی بگیرید. اگه مشکل FPS دارید، با وضوح بالا، وضوح خیلی مهمه، بهتون میگم برای چی. ولی خب اگه نهایتش خیلی سیستم بالایی دارید که اصلا دیگه نیازی به این گرافیکا نیست، من همونجوری یه چیزی عادی بهتون میگم. پس لایک کنید، ساب کنید، حمایت کنید. ثانیه دهم همین ویدیو پلیلیست آموزش بازی گذاشتم، برید ببینید. پایینم لینکامون هست، حتما اونجا برید ببینید و حمایت بکنید. ساب و لایک یادتون نره. بریم برای ادامه ویدیو. در اولین وهله ما میایم داخل گرافیک. اولین چیزی که بهتون میگم، اینا کلا میخوام برای گرافیکای خیلی بالا بگم. حالا شاید شما ندونید جریان از چیه، چیزای یه سری نکات بهتون میگم که مشکل نداشته باشید. مانیتور که اگه دو تا مانیتور داشته باشید یا سه تا، میتونید اینجا بزنید و چنجش بدید. بعضی اوقات میفته رو مانیتور ثانویه و اینجا هم اگه میتونید دیسپلی رو بذارید رو حالت اتو. اگر هم دو تا یا سه تا دارید گرافیک، میتونید وصلش کنید. این برودلس ویندو، فول ویندو برای کساییه که فقط صرفا داخل بازی دارید کار میکنید، یعنی هیچ بیرون احتمال داره نیاید یا بیاید روی منو یا حالا هر چیزی زیاد بیرون نمیاد، فقط بازی میکنید، اش میکنید. ولی کسایی مثل ما یا کسایی که شاید پیامی کاری چیزی بخوان انجام بدن یا احتمال داره از بازی بیان بیرون، به خاطری که باگ نخوره برودلس ویندوز رو بذارید. موقعی که اینو میذارید دیگه این دوتا براتون آف میشن، چون احتمال داره از بازی بیاید بیرون. مثلا بازی رو مینیمایز کنید یا حالا هرچی. ولی روی فول اسکرین که میذارید، رزولوشن انتخابی میاد براتون که من 1920 در 1080، طبعا بالاتر و پایینتر هم داره. و فریم ریت، این رفرش ریت هم البته مخصوص دیسپلیتونه. الان من 164، یعنی 165 بذارم فول میتونم ازش استفاده کنم. و طبعا اگه مثلا چوری بهتون بگم، مثلا خیلی بالاتر از این انتخاب کنید و تا 256 هم میره، 254 هم میره. پس اینا رو حتما خیلی حواستون بهشون باشه. دیگه به کاری نداریم. این خیلی مهمه. شما برای بازی های گیمینگ بین 60 تا 120 فول هیچ مشکلی نداره. یعنی اگه واقعا سیستمتون نمیکشه 60 فریم میذاریدش. حالا طبعا با چیزی که آموزش میدیم، اگه سیستمتون میکشه 120 میذارید. الان من مثلا 120 میذارم خودم، چون بازی آنلاین حتما باید بین 60 تا 20 باشه. 30 دیگه نهایتشه. آنلیمیتید هم دو حالت میتونید بذارید. من پیشنهاد نمیدم بذارید، ولی آنلیمیتید برای موقعی که سیستم قوی دارید، یه 4060 سوپر دارید، یه 3060 سوپر دارید، یا تی آی اوورکلاک شده دارید، او سی، میتونید استفاده کنید از این و میدونید سیستم فشاری بهش نمیاد. ولی از نظر شخصی خودم داخل بازی بین 60 تا 120 بستگی به سیستمتون. من 144 هم میکشه، میذارمش، هیچ مشکلی هم نداره، ولی 120 میذارمش. بزنید و لذتشو ببرید. البته داشتم توضیح میدادم، این مان چیزه، مان خارج مپ. من داشتم توضیح میدادم که متوجه بشید. این گیم فریم ریت کپ مان خود بازیه که اینو میذاریم روی 120. out of match یعنی بیرون مچ، حالا هر چیزی که غیر از این که داخل مچ باشید، منو، لابی، نمیدونم درست کردن، لود آوت، هر چی، خرید، هر چیزی، حتی تصویر لودینگ، اینا اوت آف مچ حساب میشن. پس میاریدش روی 60. حالا اینا دوتا رو در نظر داشته باشید. دیگه باز گفتم این بستگی با اون فریم ریتی داره. شاید سیستمتون تا 54 بیشتر نمیکشه، بذاریدش روی 60 که حالا دیگه زیادتر یه نوسان نده بخواد گیر بزنه. شارپنس بر اساس خودتونه. این دوتا من همیشه آفشون میکنم به یه دلیل خیلی زیادی. بعد پوف زیاد تاثیر نداره، ولی من میذارمش روی 110. وقتی 110 رو بگیره تا 120 میگیره، عموما یه مقدار باید کوچیک‌تر از آخرش باشه. 120 خیلی عالیه. اینم باز میذاریم روی 105. اینا چیزا انتخابی من، خیلی خوب تصویر بهتون میده. خب اینجا پریستا همون جور
که اینجا استفاده میکنید میتونید بذاریدش. الان من تا unlimited هم بذارمش باز آنچنان مشکلی به رم هم نمیاره، اون مشکلی جو سیستم هم نداره. مکس هم بزنمش خود دیگه کلا فول میشه. مکس مال گرافیکای بالا. ریکامندد هم چیزی که خودش میگه. این برای کسایی که مشکلی ندارن میزانش اولترا، هیچ مشکلی هم نداره. من خودم روی های بازی میکنم به خاطر اینکه بعضی وقت یه سری چیزا رو های نشون نمیده. من یه مقدار روی اینا حساسم، ولی شما میتونید استفاده کنید، به اینا هم هیچ دست نزنید، هیچ مشکلی هم نداره، اینا هم فعال باشن. این از این. حالا بخش دوم ما برای کسایی که میخوان مشکل مثلا تا 60 بیشتر نمیگیرن، متوسط، سیستم متوسطی دارن. سیستم متوسط اینو میذاری روی 75 که حالا بستگی به مکسی که داره. اینجا مثلا 60 قفله داخل اوت آف مچ، بیرون مچ اینجا 60 قفله. اینو میذارم به 120. اونا میذاری بیاید توش 60 یا 75 و بیاید پایین تر. گرافیک پریست رو کار نداشته باشید، میتونید بذارید رو اکستریم، چیزی که سیستمتون میکشه. حالا اینجا داخل این بخش شما با شادوها کار دارید. اگه واقعا سیستمتون نمیکشه داره بهش فشار میاد، شادوها رو هم آف کنید. کجا هن شادوها؟ شادوها اینجا هن. این شادو لو، شادو مپ لو، نمیدونم دو سه تا چیز دیگه هم بود. این تکسچر، خب حالا پریست خوب میارید روی مدیوم، کار ندارم میادش رو مدیوم، ولی اینا رو آف، لای آف میکنید. بعد این تکسچر رو یه مقدار میتونید بیاریدش بالا. چرا؟ چون وضوحتون میره بالا. تکسچر به وضوح، این تکسچر خواب و این تکسچر وضوحتون رو خیلی دست میزنه و وضوح رو بذارید روی های. اگه مدیوم مید، بقیه چیزا رو مدیوم بمونن. الان من نگاه میذارم رو مدیوم، خیلی چیزا میاد روی مدیوم. رندر اسکیل من یه مقداری میتونید بیاید پایین، حالا اگه براتون فعال باشه. اگرم نیست اینجا راحت شادرز، حالا اگه دوست داشتید میاریدش پایین. اینجا اینو میارید لو، اینو میارید لو، دیگه باش کار ندارید. و میریم سر دو تا آپشن دیگه که اینجا الان خیلی مهمن برامون. و فقط یه شادو مپ رو شاید اگه دوست داشته باشید داخل مپ، داخل بازی ببرید بالا. حالا اگه گیر داد یا یه مقدار بازی براتون جذاب نبود، اینو میتونید ببرید بالا، مثلا بیاییدش روی های، یا حالا اولترا دست ندارید، فقط های برای کسایی که مدیومن. و اگه یه مقدار سیستمتون چون متوسط ها اینو میتونن، خیلی خیلی خوب بود. اینا رو یکیشونو، البته بیشتر ادوانسشو منظورمه، بیارید روی اولترا. البته اگه خیلی وضوح بالا بود گیر زدید دوباره بیاریدش پایین. این برای کسایی که مدیوم بودن. حالا برای کسایی که لاو کلن میزنید، همه چی رو میارید پایین و فقط این گزینه ها رو میبرید بالا. بخش تکسچر اینو میارید روی های یا مدیوم که فقط وضوح داشته باشید، و این تکسچر هم میارید روی های، بقیه همه لو. این که بزنید روی لو اشتباهه، وضوحتون میاد پایین، همه چی شطرنجی میشه، اصلا انمی نمیتونید بزنید. هیچ آنچنان تأثیری هم نداره، یعنی تأثیر خاصی نداره روی گیم پلیتون یا FPS تون، فقط وضوح بالا میره و این وضوح باعث میشه که شما انمی رو خیلی بهتر ببینید، خیلی راحت تر موو بدید. موومنت خیلی تاثیر داره. الان ما اینجا داریم در مورد موومنت صحبت میکنیم، نه اینکه فقط یه گرافیک صرفا پایین باشه، بالا باشه یا مشکلی داشته باشه. پس اینا رو حتما توجه کنید. یه تقریبا میتونم بگم یه چیز خلاصه بود. حالا یه سری شاید نکات دیگه هم هست که در مورد گرافیک، اونا هم بمونید تا آخر ویدیو بهتون بگم. خب اینو برای کسایی که مشکلی ندارن هیچ کار ندارم، فقط حواستون باشه اینا بخش سوپر رزولوشنن. اینجا اگه AMD میذارید رو AMD، اگه انویدیا خب هیچ کار ندارم. اگه کوالیتی بالایی دارید، سیستم قوی دارید، به این دست نزنید. اگر سیستم متوسطی دارید، اینو بیایید بذارید روی NVIDIA DLSS که هست، این بالانس رو بیارید روی پرفورمنس. حالا دلیلش خیلی زیاده، ولی این کار رو انجام بدید، باز
سیستم های متوسط 100% سیستم متوسط یه گرافیک عادی دارید یا یه گرافیک رو به خوبی دارید، یه سی پی یو رو به خوبی دارید، اینا خیلی تاثیر داره روی این بخش. پس اینو حتما بدونید برای کسایی که متوسطن. بعد این لو لاتنسی هم یا لاتنسی تاخیرشو بیارید روی این گزینه. این گزینه پرفورمنس خوبی بهتون میده و خیلی از باگا رو جلوگیری میکنه و FPS بهتری بهتون میده برای کسایی که مدیوم مید یا میان رده دارید سیستم. برای کسایی که سیستم میان رده ندارید اینو کات میکنید، میشه آف. این لو لاتنسی هم همینجا میمونه برای سیستمایی که خیلی مشکل دارن. البته اینم بهتون بگم برای انویدیا DLSS اگر یه مقدار سیستم رو به خوبی دارید، متوسط رو به خوب، میخواد دستکاری تخصصی انجام بدید، اینو میاد میذارید روی کوالیتی و اینو آف میکنید. چرا؟ این بخش به سی پی یو تون داره، اون موقع این بخش به رزولوشن تون داره. رزولوشن خوبی بهتون میده، وضوح خوبی بهتون میده، ولی از این ور کاهش رو یه مقدار میاره پایین‌تر. این دیگه یه تیکه تخصصی خودتون اگه دوست دارید بذارید، اگر هم دوست ندارید نذارید. ولی برای کسایی که گرافیک خاصی ندارن، شاید 1060 دارن، شاید 1070 1080 نمیدونم هرچی، الان گرافیکاتون مخم نیستن خیلی، و شاید بعضیا 2060 یا حوزه 20 که میرید، نه برای حوزه زیر 20 یا طبعا بعضیا 10 یا مثلا 1070 1060 1080 اینا ندارن، یه مقداری سوپر هم ندارن، البته گرافیک سوپر منظورمه، اینا رو حتما توجه بکنید که بتونید تخصصی تر، بهتر و راحت تر بازی کنید. اینم از این قسمت بود، خواستم فقط گرافیک بازی بهتون بگم. آموزش‌های بعدی هم در دست ساختن. شاد و پیروز باشید. آدیوس.